تا حالا با روح خودت ارتباط گرفتی؟ میدونی چرا به این دنیای زیبا اومدی؟ خیلیا فکر میکنن شخصیتشون همینیه که هست، پر از ترس‌ها و باورهایی که از ناخودآگاهشون میاد، اما نمیدونن چه نیروی بزرگی توی وجودشون خوابیده. تو به این دنیا نیومدی که فقط مامان بشی، بابا بشی یا یه شغل و عنوان بگیری و پول در بیاری. تو اومدی تا درسایی رو که مخصوص روحت هستن یاد بگیری، تا اون درس ها دوباره با عناوین و شکل‌های مختلف برات تکرار نشن و با همه اتفاقاتی که پروردگار مهر برای رشدت چیده لول روحیت رو ارتقا بدی. اگه برای این بیداری و رشد روحی آماده ای، من توی کانالم کنارت هستم تا قدم به قدم همراهیت کنم.